نوروز شد و پنجره را باز نمودیم، صد شکری تو ای جهانی جهان ساز نمودیم. تبریک همه مینه و گنجشک و پرستو، با مرحله تازه پرواز نمودیم. اینک قرائت شعر درباره نوروز از طرف خوانندگان. نوروز شد و شادم، از درد غم آزادم، یک کرته و یک طاقی نوروزی استادم. زمستان رفته و نوروز آید، بشارت هر کجا خوش روز آید. ندا آمد ز پشت و کوه فریاد، که امشب نزد ما فیروز آید. بیا گلهای عشق و مهربانی، برای دوستان جانی چینیم. در این ایام نوروزی خجسته، غم و شادی همدیگر نبینیم. نوروز و نوبهار کی میبینم، گلها را به شش قطار کی میبینم. گلها را به شش قطار در فصل بهار، دنیا را به یک قرار کی میبینم. دوستان فصل دلافروز مبارک باشد، جشن فرخنده و فیروز مبارک باشد. همه جا خرم و تازه جوانی بینم، نفسی تازه نوروز مبارک باشد. نوروز نوبهاران گل در میان خار است، غنچه دهان گشاده بلبل چه بیقرار است. فیض و ضیای نوروز، تاب و جلای نوروز، حسنی لطیف دارد در روزهای نوروز. چون غنچه شادکام بیدار گشته از خواب، باشد به جان تب آب و هوای نوروز. ای دوست بیا باز به نوروز رسیدیم، نوقیسه بپرداز به نوروز رسیدیم. در پنجه گلبان نوا کرده پریشان، ای مرغ خوش آواز به نوروز رسیدیم. ای باغ گل افشان بغلی باز مبارک، ما هم به دلی باز به نوروز رسیدیم. نوروز رسید و شاد و خرم گشتیم، از رفتن دی جمله بیغم گشتیم. دیدیم صد مهنت اینا بهاری گلفشان، خوش آمدی خوش آمدی. بر پار مغزی تاجیکان خوش آمدی خوش آمدی. در شعرهای رودکی باشد هویدا حسن تو، الهام بخشی شاعران خوش آمدی خوش آمدی. ای بال و پری آزاد نوروز مبارک باد، ای صبح دلی آباد نوروز مبارک باد. افسانه رنگین را این هستی شیرین را بر روی شما بگشاد نوروز مبارک باد.